به نام خدا، درود بر شما دوستان عزیز. در این جلسه قرار درباره اثرات ماه تولد فرد بر روی قدرت طلسمات رو بررسی کنیم. ببینید عزیزان، ماه تولد خیلی مهم. بخش زیادی از سرنوشت فرد بستگی به این داره که در چه ماهی متولد شده باشه و در چه روزی از اون ماه. خب کاربردهای فراوانی داره که ما تصمیم گرفتیم توی این ویدیو درباره‌اش صحبت کنیم. شما بر اساس ماه تولد فرد میتونید تعیین کنید که این فرد پا قدم خوبی داره یا نداره، در زندگی ثروتمند میشه یا نمیشه، توی علم و دانش موفق هست یا نه، توی روابط اجتماعیش تو چه سطحی قرار میگیره، چه بیماری هایی میتونه این فرد در طول عمرش دچارش بشه، چه گره هایی توی زندگیش میفته، چه مشکلاتی داره. میتونیم درجه طالع اون فرد رو مشخص کنیم، میتونیم طبع اون فرد رو مشخص کنیم. چجوری؟ ببینیم طبعش سرد یا گرمه، بلغم، سوداه، چی هست. چرا اینا مهمه؟ چون وقتی شما تخصصی طلسم می‌نویسید، این که طرف مقابل شما طبعش فرده یا سرده خیلی مهمه. خیلی وقتا من میبینم آموزش طلسم گذاشتن، میگن که توی 3 روز جواب میده، ردخور نداره، اصلا نمیگه من بررسی کردم ببینم تا حالا این دو طرف که از طریق همین ماه تولد و از طریق عدد ابجد که توی قسمت‌های قبل درباره‌اش صحبت کردیم نیومده بررسی کنه ببین اصلا تا حالا این دو نفر با هم همخونی داره یا نه. عزیزان، اگه تا حالا دو نفر با هم همخونی نداشته باشه، شما هر طلسمی هم بزنی یا جواب نمیگیری، یا مقطعی جواب میده، یا اونجوری که باید جواب نمیده. پس خیلی مهمه که ساحر قبل از اینکه شما بگید مثلا برای من طلسم محبت بنویس، بتونه از طریق عدد ابجد، بتونه از طریق ماه تولد فرد بررسی کنه که اصلا شما اگه براتون طلسم ثروت، اگه براتون طلسم محبت یا هر طلسمی انجام شه اصلا نتیجه میگیرید یا نه. مثلا ما از طریق ماه تولد فرد میتونیم تشخیص بدیم که طرف اصلا توی زندگیش تو چه سطحی از ثروت قرار میگیره. اگر قرار باشه ثروتمند نشه، طبیعتا اگه ما قوی ترین طلسمات ثروت هم بنویسیم شاید تأثیر آنچنانی روی وضعیت زندگی اون فرد نذاره، ولی بالعکسش هم داریم. شاید یک فرد بر اساس ماه تولد، بر اساس نام، بر اساس عدد ابجد و محاسباتی که حالا در آینده بهتون آموزش میدم متوجه میشیم باید ثروتمند بشه، اما این وضعیت مالی خوبی نداره. پس میریم سر کتاب میگیریم ببینیم کجای کار میلنگه و امکان داره مواجه با این داستان بشیم که شاید براش طلسم منفی انجام دادن. خب اگه طلسم منفی انجام دادن، حالا توی هر زمینه ما بخوایم باطلش کنیم، باید بفهمیم طرف مقابلمون طبعش چی بوده، سرد یا گرمه، خاکی، بادی، آتشی، نر یا ماده، و از طریق اون بتونیم تشخیص بدیم که طلسمی که براش انجام شده موکلش چیه، چه طبعی داره، دفنش کردن، آتیشش زدن یا به آب سپردن، با چه بخوری انجام شده، روی چه چیزی نوشته شده. مثلا طلسمات شیطانی معمولا برای بستن افراد بخصوص دخترهای جوان روی پوست بز مثلا انجام میشه. نوع طلسم چیه؟ یهود یا به اصطلاح جهود، مسیحی، چی هست؟ پس میخوام بهتون بگم چقدر همین ماه تولد ساده که خیلی از پیج ها درباره اون فال میگیرن و خیلی سطحی از کنار اون ما میگذاریم چقدر اهمیت داره. خب عزیزان، من روی تابلو به شما دقیقاً توضیح خواهم داد که قضیه از چه قراره. خب عزیزان، ببینید این کلمات برای شما آشنا هست: حمل، سرطان، میزان، سنبله، عقرب، اسد، سور، قوس، حوت، جزا. توی فالها بسیار دیدید. این در اصل تبدیل ماهای افغانستان به ایرانه. پس ببینید علم طلسمات مختص یک منطقه محدود نیست. ما داریم توی بحث ماهای سال از افغانستان وارد ایران میشیم. خیلی جاها از تاریخ‌های مسیحیت استفاده میکنیم، خیلی جاها از تاریخ‌های یهودیت استفاده میکنیم، خیلی جاها به زمانهای قبلتر برمیگردیم، به زمان یونان برمیگردیم، به زمان اساطیر یونان برمیگردیم و حتی عقب‌تر. پس یک علم بسیار وسیع و گسترده است و انتظار نداشته باشید که در یک تایم کوتاه شما به صورت 100% به روی علوم غریبه تسلط پیدا کنید. عزیزان خیلی اهمیت داره. مثلا من میخوام یه مثال براتون میزنم، میخوام یک طلسم محبت بنویسم، باید ببینم اون فردی که هدف هست، مطلوب من هست، مثلا متولد کدوم از این ماهه.
مثلا اگر مردادی خب بگم اسد، بر اساس اسد بیام یه سری ویژگی ها رو بکشم بیرون، ببینم آقا این فرد طبعش چجوریه. کنار این اسد باید عدد ابجد کبیر نام فرد رو به دست بیارم، بیام درجه تاله رو به دست بیارم، بیام طبعش رو به دست بیارم که متوجه شم طلسم رو چجوری بنویسم، کی بنویسم، چطور بنویسم. توی وفق ما وفق آتشی داریم توی 4x4، وفق آبی داریم، خاکی داریم، بادی داریم که اونا بر اساس همین ها تعیین میشه. پس من نمیتونستم توی مرحله اول مثل خیلی از پیجا بیام بگم خب آموزش سرکتاب، در صورتی که شما نمیدونید داستان این ماها چیه، نمیدونید عدد ابجد کبیر چجوری با تو وفق ها قرار بگیره، نمیتونستید اصلا وفق بسازید، نمیتونستید درجه تاله رو متوجه بشید، اصلا طبع قضیه چیه. مثلا اگر طبع فرد سودا هست، ما طلسم باید چجوری بنویسیم، و مثلا اینکه کدوم از این ماها بیشتر توی عشق و محبت طلسمات قوت دارن و تضمین هست و توی کدوم از این ماها ضعیفتر هست. این رو از طریق تجربه حاصل شده. مثلا توی ماهای مرداد یه مقدار ضعیفه، توی ماهای فروردین خوبه، قوی کار میکنه، توی ماهای شهریور هم خوبه، قوی کار میکنه، توی سری ماها ضعیف است. پس عزیزان حتما اینا رو یادداشت کنید، مثلا حمل، فروردین، سور، اردیبهشت، اسد، مرداد، عقرب، آبان، یواش یواش همه اینا تو ذهنتون جای میگیره. ما میایم این ماها رو کنار عدد ابجد کبیر میشونیم، کنار درجه تاله میشونیم، کنار طبعش میشونیم، کنار خیلی چیزها میشونیم و از طریق اینها نتیجه رو میکشیم بیرون که طلسم رو چجوری انجام بدیم و نهایتا به آموزش سرکتاب برسیم. خب عزیزان ممنون که ما رو همراهی میکنید. حتما ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و حتما جزوه برداری کنید اگر میخواید توی علوم غریبه قدرتمند بشید. یا علی.